از مردم ایران و مبارزات اونها نشون بدیم. از شما خواهش میکنم آروم باشید. به هر حال خیانت نخواهد کرد. با توم‌ها فرو می‌روند و ما کشت می‌شویم. به ضرب و زور آبستن می‌شویم و درد می‌کنیم. ماشاءالله ذلت نمی‌پذیرد. دوستان خسته نباشید. من یه شعری رو که در رابطه با این لباس شخصی‌هایی که این بچه‌های ما رو خیابونا با گوله میزنن میگه تو به خود نگاه میکنی، آینه سیاه میکنی، پرده بر ترانه میکشی، پنجره تباه میکنی. من ستاره آه میکشم، دست روی ماه میکشم، نوازش نسیم میکنم، روی شب نگاه میکنم. تو با گلوله، من با گل، تو با شلیک و من با آواز، تو زرد نفرت و کبود کین، من سرخ عشق و سبز پرواز. کسب تو قتل گل و شبنم، اعدام باد و نور دریا. کار من کشت چراغ و دست، تیمار رنگ و رقص و رویا. میادگاه ما انسان آبادی، تاریخ آینده، میدان آزادی. میخونم بابت مبارزات اخیر مردم ایران. به دشمن اگر به برگ من امید بسته ای، تا نهایت نشاندنت به خاک زندگانیم دراز باد. بر چهار سوی باغ آرزوی من هرچه در دریچه باز باد. بیرق امید و شادمانیم به نسیم درک زندگی در اهتزاز باد. گر پناه من امید توست، تا نشاندن نشانت به خاک زندگانیم دراز باد. مرگ بر دیکتاتور! مرگ بر دیکتاتور! مرگ بر دیکتاتور! مرگ بر جمهوری اسلامی! مرگ بر جمهوری اسلامی! مرگ بر جمهوری اسلامی! مرگ بر جمهوری اسلامی!
سیاسی آزاد باید گردد. مدعی عدالت خجالت خجالت ای سید مدعی عدالت خجالت خجالت سید بی عدالت رها کنیم ولایت مرگ بر بسیجی مرگ بر بسیجی خبرنگار رو بردن مردم خبر از وطن ندارن این رو هم به خاطر ندای عزیزمون دانشجو میمیرد دلت نمیپذیرد رفقا اینجا باید اینو تاکید کنم به همگی که پلیس اجازه نداد که ما نزدیک بشیم به سفارت. برای همین بلند چند بار بگید مرگ بر جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی مرگ بر جمهوری اسلامی مرگ بر جمهوری اسلامی جمهوری اسلامی. رفقا دوستان جمهوری اسلامی فکر میکنه با نرده هایی که در بلژیک در اطراف سفارتش کشیده شده و با به وسیله پلیس بلژیک و به وسیله فاصله قانونی میتونه محبوس دنیا رو زیر رو کن بیا وکیل ما اونها کن دنیا رو زیر رو کن همراهی کنید با دستهای خودتون دستای پیل بسته رو از زنجیرها جدا کنی تو میتونی دیو شب و رسوا کنی رسوا کنی هو کن ها کن شورش کن بالا کن ها کن دنیا رو زیر رو کن هو کن ها کن بیا وکیل ما دوستان به یاد رفقای عزیزمون دوستانی که در خیابان‌های ایران هستند آهنگ لالا لالا خب پرتگان باوران گل لاله بهار گل امسال مثل هر ساله هنوزم پیر و ترکش قلب و بیشانه هنوز زیر گرگ و چشم میانه نخوا بارو گله بیخار و بیکینه نمیبینی نشسته گله تو سینه آخه بارون که نیست رگبار باروته صدای عاشقای خوب ما اینه نترسد دله دشمن گل دادن که پوست شیر پوست افغانین من اجاق گرم سرمای شب سنگن دلیل تا سفیده رفتن و رفتن ابر بیبارون نمیذاره مثل یار دلاور نشکنم دشمن ببین سر میشکنه تا وقتی سر داره نداشتن همصدایی رو بلد باشیم نداشتن حتی با هم دیگه بد باشیم
زود تن ما گشت بی فرهنگی ما هرگه تمونه حلقاش خوب اگه خوب بد اگه بد مرده جلای آدماش دست من و تو بلدیم